بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. همواره مبحثمان با سیرت بانوی بزرگواری و جلیل القدری به نام مریم علیه السلام ادامه میدهیم. در نشست های گذشته اشاراتی داشتیم در مورد این بانوی جلیل القدر، بانویی که الله واحد عز و جل او را از میان بانوان جهانیان اصطفا و اختیار نمود، بانویی که الله واحد عز و جل در مورد اون میفرمایند ان الله اصطفاکی و طهرکی و اصطفاکی علی نساء العالمین. خیلی مهم است که الله واحد عز و جل یک بنده‌ای لایق بداند، او را اختیار و اصطفا در وهله اول بنماید، ثانیاً او را مورد خطاب قرار بدهد و ثالثاً در مورد او آیاتی در شأنش و به سببش و در موردش و در مورد شخصیتش و جایگاهش در کتاب آسمانی، این معجزه بزرگ الهی، یاد و ذکر بفرماید. توجه بفرمایید که در اینجا الله واحد عز و جل فرمودند که ان الله اصطفاکی، تو را اختیار نمود و تو را و طهرکی، و تو را عفیف و پاک دامن قرار داد، و اصطفاکی، و تو را اختیار نمود. این قرعه به فال تو افتاد ای مریم، بر اینکه تو برترین زنان جهانیان علی الاطلاق باشی، و فراتر از این بر اینکه این بانوی بزرگوار او را به عنوان یک مادری برای یک پیامبر اولوالعزمی از جانب الله واحد عز و جل اختیار شود. توجه بفرمایید بینندگان عزیز و محترم، دین مبین اسلام یک دینی است که جامع است و کامل است و وافی و کافی، دینی است که به قشرهای مختلف جامعه احترام می‌گذارد، دینی است که از دیدگاه او چه قشر فردی، چه از قشر زنان باشد و از چه قشر مردان، برای او یکسان می باشد. و بزرگترین دلیل بر اینه که الله واحد عز و جل در کتاب آسمانی خودش در قرآن کریم این را بفرماید. در مورد چه کسی؟ در مورد حضرت مریم علیه السلام. و اینجاست که مریم علیه السلام از قشر زنان می باشد و اینجاست که به این نتیجه مسلم می رسیم، بر این که دیدگاه قرآن کریم، دیدگاه مبین اسلام در مورد بانوان بزرگوار همچون دیدگاهش در مورد مردان بزرگوار، یعنی به همان گونه که الله واحد عز و جل در قرآن کریم یادی از ابرمردها در تاریخ می کند، به همان شیوه هم نامی از شیرزنانی در قرآن کریم می برد. پس اینجاست که بینندگان عزیز و محترم، اگر بیاییم و در مورد دین مبین اسلام
و در مورد مسیحیت مسائلی ایراد کنیم و در باب مقایسه بیاییم بخواهیم مقایساتی داشته باشیم، میبینیم که قرآن کریم از عیسی مسیح و مریم علیهم السلام به خوبی یاد می کند. زندگی اونها، سیرت اونها، شمایل اونها، فضایل اونها و عفت و پاکدامنی اونها، تقوای اونها در قرآن کریم بی نظیر یاد می فرماید. و اینجاست که دین یک شخص مسلمان، اسلام یک شخص مسلمان کامل نمی شود مگر اینکه به تمام پیامبران الهی ایمان بیاورد، از جمله عیسی مسیح علیه السلام. یعنی چنانکه مسلمانی بگوید که من فقط به محمد مصطفی علیه السلام ایمان دارم، من مسلمانم، فقط محمد علیه السلام را قبول دارم و کاری به دیگر پیامبران ندارم و آنها را قبول ندارم، چنین فرد مسلمانی اسلام او پذیرفته نمی شود. چنین فرد مسلمانی در دیانتش خلل بزرگی است. چرا که هم آیاتی داریم در قرآن کریم که ایمان به کل انبیا واجب عنوان می کند و هم روایت هایی از جانب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بر اینکه ایمان ان تؤمن بالله و ملائکته و کتبه و رسله، به تمام انبیا بایستی ایمان بیاوریم تا اینکه به عنوان یک فرد مسلمان مؤمن واقعی باشیم. پس اونهایی که یا مدعیان پیروی از عیسی مسیح علیه السلام که میگویند ما مسیحیان فقط عیسی را قبول داریم و عنوان میکنند بر اینکه مسلمانان عیسی را قبول ندارند و یا به او و مادرش اهانت میکنند و الی آخره، این فقط من باب القاء شبهات و تشویش اذهان می باشد، لا غیر. در صورتی که قرآن کریم به خوبی از مادر عیسی علیه السلام دفاع نموده. در نشست گذشته به اینجا رسیدیم بر اینکه حضرت مریم علیه السلام به یک مرحله رسید از سن و رشد که الان آمادگی اون دارد که باردار شود و برای اینکه در واقع مطلبمان خوب عنوان بشه و روشن باشه برای افرادی که ممکن است فقط برای اولین بار این برنامه تماشا میکنند، به صورت مختصر این قضیه را و این داستان را عنوان کنم. حضرت مریم علیه السلام همان گونه که در نشست‌های گذشته عنوان شد، زمانی که به سن رشد و به سن و سالی رسید که میتواند مسئولیت را به عهده بگیرد، در یکی از روزها مصلای خودش، همون عبادتگاه خودش را برای در واقع ایجاد و تجدید نشاط و برای اینکه آرامشی به خودش جلب کند و برای رفع خستگی از عبادتگاه خودش، همانطوری که در آیه قرآن کریم اشاره میکند، به زاویه شرق اون عبادتگاه یا همان مکان مقدس تشریف بردن. در اونجا ناخواسته و ناگهان به یک جوانی برخورد میکند. این جوان در اصل فرشته ای بود از جانب الله واحد عزوجل که مأموریت داشته که به سراغ مریم بیاید و او را بشارت دهد بر اینکه حملی برای او صورت میگیرد
زمانی که حضرت مریم علیه السلام این جوان را دید، در واقع خودش را ملامت کرد و سرزنش کرد و احساس کرد که چگونه با این جوان الان ملاقاتی کرده. شروع کرد به در واقع زمزمه کردن و این جوان را مورد خطاب قرار داد و از الله واحد عز و جل درخواست کرد و دعا کرد که چنانکه شری برای او در راه است، چنانکه شری برای او قرار باشد به او برسد، دعا کرد که یا الله مرا از گزند هر شری نجات بده. و اینجاست که اون جوان که در واقع و در اصل فرشته‌ای بود چنین گفت که قال انما انا رسول ربك لاهب لك غلاما زکیا. گفت که من درست است الان به همون شکل و شمایلی که تو میبینی من به عنوان یک فردی هستم، مردی هستم، جوانی هستم، اما من فرشته‌ای هستم که از جانب الله واحد عز و جل. در اینجاست که خطاب رد و بدل شد بین مریم و این فرشته. بعد حضرت مریم علیه السلام گفت که قالت ان یکون لی غلام ولم یمسسنی بشر. چگونه من در واقع در آینده مادری بایستی باشم، الان حمل و بار داری برای من پیش آید، در صورتی که من ازدواج نکردم، وصلتی برای من صورت نگرفته. بعد هم آیه چنین نازل می شود و این فرشته به اون پیغام میداد که ان الله یبشرک بکلمة منه اسمه المسیح عیسی ابن مریم. این مژده است و بشارتی است از جانب الله واحد عز و جل که تو باردار میشوی و در آینده مادر فلان شخصیتی خواهی شد. و اینجاست که باز هم در جواب گفت قالت ان یکون لی غلام ولم یمسسنی بشر ولم اکو بغیا. چگونه من مادری خواهم بود، چگونه صاحب فرزندی خواهم شد، در صورتی که من اصلا بشر به من، کسی مردی به من دست نزده، من ازدواج نکردم و من هم برخلاف عفت و پاکدامنی کاری انجام ندادم. اینجاست که در نهایت فرمایش الله واحد عز و جل چنین میآید که قال كذلك قال ربك هو علی هین. اینجاست که پیغام الله واحد عز و جل برای مریم علیه السلام این است که این امر برای من سهل و آسان است و نگران اون نباش. ولنجعله آیة للناس ورحمة منا وكان امرا مقضیا. در نهایت از جانب الله واحد عز و جل این فرمایش می آید که در واقع این امر برای ما سهل و آسان است که به تو بدون اینکه ازدواج کرده باشی و بدون اینکه بشری در واقع نزد تو باشد به تو فرزندی بدهیم. در نهایت بعد از این گفتگوی بین مریم و بین این فرشته و بعد از نزول این آیات کریم و بعد از این که در واقع این موارد یک موارد تعجب آوری بود برای حضرت مریم علیه السلام، اما در نهایت از جانب الله واحد عز و جل نفخی صورت میگیرد و بنا به آیات کریمه قرآن کریم بدیع السماوات والارض و اذا قضى امرا فانما یقول له کن فیکون، بنا به فرمایش الله واحد عز و جل این حمل و این بارداری شکل گرفت و صورت گرفت. الان حضرت مریم علیه السلام به یک مرحله رسید در واقع که حمل و بارداری الان صورت گرفت. الان چه مریم بخواهد نخواهد بنا به امر و اوامر و حکمت الله واحد عز و جل این حمل در شکم مریم مستقر شد. مدت زیادی بود حضرت مریم علیه السلام این حمل و بارداری را پنهان میکرد از دید و معرض مردم. برای مدت زیادی این حمل رو پنهان میکرد مبادا که مردم بدانند و او را سرزنش کنند و یک امر طبیعی است. اینجاست که در واقع به خودش چنین تلقین کرده برای اینکه خب مردم چه خواهند بود، برای اینکه من دختر هستم، ازدواجی نکردم، وصلتی نشد و الی آخره. خب اینجاست که از ترس و سرزنش مردم این حمل رو پنهان کرد. خب این مدت هم گذشت.
الان با صبر و شکیبایی که حضرت مریم علیه السلام داشتن این مدت بارداری گذرون تا اینکه الان وقت زایمانی رسید. الان به وقتی رسید که در واقع مریم چه فرزند خودش را به دنیا آورد تا اینکه این فرزند متولد شود و شدت درد زایمانی او را به طرف بوته نخلی کشاند و اینجاست که داستان دوباره از نو شروع می شود، برای اینکه الله واحد عزوجل این بانوی بزرگوار را راهنمایی و ارشاد می کند که چه کارهایی انجام دهد تا اینکه در واقع امر زایمانی برای او میسر شود، سهل و آسان باشد بر او. اما اینجاست که دو درد و رنجی برای مریم در آن واحد با یکدیگر جمع شدند. از یک طرف درد زایمانی و از طرف دیگر ممکن است این درد بزرگتر باشد برای اینکه الان خودش را آماده می کند برای مرحله از انتقادها، از سرزنش‌های مردم. و اینجاست که در واقع هم درد و رنج ولادت و هم درد و رنج گفته های مردم بایستی تحمل کند. و از این رو بینندگان عزیز و محترم، یک مادر حق زیادی دارد بر فرزندان به خاطر این درد و رنج های زایمانی که در واقع می کشد. تا اینکه مریم علیه السلام به طرف همین نخل رفت و اونجاست که این گفت که قالت یا لیتنی مت قبل هذا و کنت نسیا منسیا. دعا کرد کاش که قبل از اینکه به این مرحله برسم مرگ به سراغ من می آمد و راحت می شدم از این دنیا، تا اینکه الان در واقع درد و رنج زایمانی به جای خود، ولی درد و رنج گفته های مردم و سرزنش های مردم نمیشنیدم. اما اینجاست که الله واحد عزوجل او را اطمینان میدهد الا تحزنی قد جعل ربک تحتکی سریا. غمگین مباش، این همه به اراده الله واحد عزوجل در واقع صورت گرفت. بعد از زایمانی اینجاست که این سرزنش ها ادامه داشتند تا اینکه بنا به فرمایش الهی دستور می آید که ای مردم با همین جنین، با همین فرزند که عیسی باشد صحبت کنید. و اینجاست که گفتن قالوا کیف نکلم من کان فی المهدی صبیا. شروع کرد حضرت عیسی علیه السلام به سخن گفتن قال انی عبدالله. توجه بفرمایید، اینجاست بعد از سرزنش مردم اینجاست که حضرت مریم اونها را راهنمایی کرد که با عیسی خودت جوابگو خواهد بود. اما اینها گفتن که چگونه ما با یک نوزادی صحبت کنیم که تازه متولد شده. اما الله واحد عزوجل او را به نطق درآورد و گفت قال انی عبدالله، و من بنده خدا هستم و الی آخر آیات. خب این مبحثمون ادامه دارد و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.